بعد از 3 ساعت و نیم رانندگی از شیراز به سمت استان یزد رسیدم به شهر زیبای ابرکوه، اولین شهر کویری که از سمت جاده اصفهان شیراز وقتی وارد استان یزد میشید اولین شهر کویری میشه. 2 روز اینجا هستم. حدوداً میخوام جای تاریخی این شهر رو بهتون نشون بدم. یکم متفاوت‌تر میشه نسبت به شیراز. معماری کویری رو توی این 2 روز کامل میتونید ببینید. اولین سازه تاریخی که توی مسیر میبینید یخچال خشتی است که الان بهتون نشونش میدم. این یخچال قدیمی ابرکوه هست. یکی از یخچال‌های قدیمیشه، یه سازه مخروطی شکل که حالا داخلش هم میرم بهتون نشون میدم. کلا یخچال‌ها از 3 تا بخش تشکیل میشه. دیوار سایه انداز، حوضی که توش یخ رو درست میکردن و این قسمتی که یخ رو توش نگهداری میکردن. این دیوار سایه اندازه و اینم حوضی که توش یخ رو درست میکردن. توی زمستون در حد 2-3 میلیمتر آب میریختن داخلش تا فردا صبح آب یخ بزنه و بعد روز بعد باز این کار رو تکرار میکردن تا ارتفاع یخ در حد نیم متر برسه، 20 سانت تا نیم متر، حالا هر چقدر میتونستن، و بعد یخ رو خورد میکردن و میریختن داخل اون یخچال. این دیوارم اگر توجه کنید، حالا شاید دیده باشید کنار دیوارها توی زمستون وقتی آب جمع میشه دیگه چون آفتاب نمیخوره کامل یخ زده، توی روز آب نمیشه و از همین روش استفاده کردن و اینجا رو درست کردن تا یخ رو درست کنن و بریزن توی یخچال. بریم داخل یخچال رو هم بهتون نشون بدم. به این شکل بوده، یه گودی بوده وسطش که یخ رو میریختن این وسط تا تابستون و بهار ازش استفاده کنن. این یخچال هم مربوط به دوره قاجار است. کلا این سبک معماری از یخچال‌ها از دوره صفویه تا دوره قاجار ازش استفاده کردن. یه سریاش شخصی بوده، یه سریاش هم عمومی بوده که کل مردم میتونستن بیان یخ رو بخرن و استفاده کنن. واقعا چه زجری میکشتن. الان ما راحت آب میذاریم تو یخچال، 2 ساعت 3 ساعت بعد یخ میزنه و استفاده میکنه. خوبه به خدا. پیشرفت کرده، خوب شده. بریم اقامتگاه یه استراحت کنیم، بعد یکی از بچه‌ها میاد بهمون ملحق میشه و میریم شهر رو میگردیم. رسیدیم اقامتگاه سرو کهن. امشب و فردا شب و احتمالاً همینجا، امشب که اینجا میمونم، حالا فردا شب ببینم شاید رفتم یه جای دیگه. در قدیمی نشونتون بدم. اینجوری درها رو قفل میکردن قدیم. رفتیم اقامتگاهی استراحت کردیم و اومدیم. آقا محمدم معرفی کنم. آقای امیدوار، بچه‌های ابرکوه. سلام و درود. ارادتمندم. ما اینجا یه خونه قاجاری داریم، یعنی عمل اواخر قاجاره و تا جایی که تونستیم اون اصالت خودش رو حفظش کردیم و مرمتش کردیم. حالا بریم اتاق انگوری هم ببینیم. یه چیز جالب اینجا، اینو بهش میگن اتاق انگوری. انگور و بادمجون و این چیزها رو وصل میکردن اینجا میبستن به اینا همون بنده قدیم هم هست. اسم ابرکوه هم یه احتمالی که الان آقا محمد گفت به خاطر این بستر سنگی که اون قسمته، و حالا از اینجا اگه ببینید اینجا این قسمت سنگیه. میگه یکی از احتمالاش همینه که اسمشو گذاشتن ابرکوه، یعنی برکوه، به خاطر این اسم روی این شهر گذاشتن. آقا محمد هم دیگه این یه روز 2 روزی که اینجا هستم زحمت میکشه این جای تاریخی ابرکوه رو بهمون نشون میده. خودش هم مهندسی مرمت خونده. این خونه رو هم که میبینید تر و تمیز درست کرده، خودش این کاره هست. این برج مربوط به قلعه سرورخانه،
یکی از برجاش، حالا بقیه برجاش دیگه تخریب شده. این خندقی هم که اینجا دارید میبینید مربوط به دوره ساسانیه. یکی از خندق‌های ابرکوه کامل اینجا تراشیده شده و این خندق رو درست کردن. حالا معلوم هم نیست دلیلش چی بود، حالا می‌خواستن آب رو از اینجا خارج کنن یا دور این قلعه رو این کار کردن که مثل دیگه همه قلعه‌ها دورش رو خندق درست کردن. اومدیم خونه آقازاده، مجموعه پردیسان، چند تا خونه کنار هم دیگه از مربوط به دوره قاجار. بادگیر معروف آقازاده، بزرگترین بادگیر ایران. میریم حالا داخل رو میبینیم. معماری که استفاده میشد توی خونه‌های کویری رو دیگه کاملا میبینید که همه خونه‌ها از خشت و گل درست میشده به خاطر اینکه گرما و سرما رو جذب نکنه. اینم بهش ثبات میگن که یکی از دلایلی که اینو میساختن توی گرمای کویر، شهرهای کویری، یه قسمتی از کوچه ها سایه میافتاده و مردم میتونستن وایسن و یکم خنک‌تر شن و بعضی‌هاش برای ارتباط دوتا خونه با هم دیگه بوده و به خاطر استحکام خونه ها یکم در برابر زلزله بهتر عمل کنه. خدمت این خونه برمیگرده به دوره قاجار که متعلق به سید محمد حسین ابرقویی بوده، یکی از علمای ابرکوه که این خونه رو درست میکنه. دلیل معروفیت این خونه هم به خاطر این بادگیرش هست که یکی از بزرگترین و زیباترین بادگیرهای ایران است که پشت اسکناس 2000 تومانی هم از سال 1393 این بادگیر و خونه رو چاپ کردن. این قسمت هم که کاملا مشخصه 19 تا دریچه درست کرده بودن که برای تنظیم هوای این قسمت خونه که قسمت تابستونه می شده استفاده کنن. هوایی که توی بادگیر می پیچیده و می اومده پایین. حالا این دریچه ها رو باز و بسته می کردن به اون مقداری که می خواستن باز می کردن تا هوا وارد این قسمت شه. یه چیز جالب دیگه که توی این چند تا خونه‌ای که کنار هم دیگه است میتونیم ببینیم، راه ارتباطیشونه از پشت بوم. الان روی خونه آقازاده هستیم، از اینجا که میریم بالا اینم پشت بومش هست. اینجا یه راه پله داره، باز از این پایینم میتونستیم بریم. اینم ثباتی هست که گفتم موقعی که داشتم میومدم داخل بریم از اونجا بریم پایین. این چند تا خونه کلا با هم دیگه قوم و خویش بودن، خاطر رفت آمدی که حالا داشتن این کارو کردن که دیگه نخواد از تو کوچه رفت آمد کنن، اصلا این بالای پشت بوم میرفتن خونه هم دیگه. یه خونه و اینجا باز یه راه پله میخورده میرفته یه قسمت دیگه. اینم یه خونه دیگه. اینجا هم یه خونه دیگه هست. راه پله‌ش هم که اینه. هرچی گشتم دنبال یه رستوران سنتی که غذای گیاهی داشته باشه متاسفانه هیچ جا رو پیدا نکردیم. آخرم مجبور شدیم بریم یه فلافل بخوریم. جاتون خالی خوشمزه بود. الانم برگشتم اقامتگاه
داخل حیات اقامتگاه حالا بهتون نشون میدم. شب شده، چراغا رو هم روشن کردن، قشنگ شده. بعد یه چیزی که واقعا خیلی اذیت میکنه اینجا، خلوتی بود، خلوتی خیابونا بود. آثار تاریخی هم که خونه آقازاده رو رفتیم، خیلی خلوت، خیلی که هیچی. 2 ساعت و نیم من اونجا بودم، هیچ کس نیومد، فقط آخر کار 3 نفر بودن، اونم از اصفهان اومده بودن. خیابونم که 8 و نیم کلا همه مغازه‌ها بسته، تو خیابونم هیچ کس پر نمیزنه. چرا اینجوری؟ مردان و زنان عبرکویی بیاید بیرون، لذت ببرید از هوا. بهار شده، بین شیراز و اصفهان و یزد قرار گرفته و حیفه که اینجوری مثل اون شهرهای دیگه توریست یا گردشگر نیاد اینجا، چون آثار زیبایی داره. حالا فردا بقیه جاها رو هم بهتون نشون میدم، امیدوارم که لذت ببرید. صبح روز دوم شهر عبرکوه، دارم میرم دنبال محمد که بریم، نمیدونم حالا 2 تا قلعه است ببینیم و چند تا جای دیگه، ببینیم کجا میخواد ببرتمون محمد. دوستان سلامی دوباره خدمت شما عرض کنم که اومدیم در کنار مناره‌های نظامیه عبرکوه که توسط نظام الملک عبرقویی، ما 2 تا نظام الملک داریم، یه دونه اصفهانی بوده، این مناره توسط نظام الملک عبرقویی ساخته شده. خدمت شما عرض کنم که این یه بنای خیلی عظیمی بوده، مثل یه قلعه یا مثلا بازارچه و در کنارش شاید مثلا حالا قنات بوده، حمام بوده و خیلی چیزهای دیگه، حالا دقیقاً در دسترس نیست که بدونن چیا بوده، ولی از یه بنای ناپیدا که فقط همین مناره‌هاش مونده و این مناره ها حالا خیلی باشکوه و بلند هستن و تزیینات آجری داره، تزیینات آجری که به خط کوفی نوشته شده الله اکبر و قدمتش میرسه به دوره ایلخانیان. اینجا خونه سهولتی که از خانه‌های گذشته این شهرستانه. بعد خدمت شما عرض کنم که از گچبری‌ها و تزیینات و این نمایی که هست ما متوجه میشیم که این خونه مال دوره قاجار هست، اواخر قاجار. بعد خونه دارای برج خیلی بلندیه، نشان از اینه که طرف حالا سرباز می‌خواسته بذاره تو برج، از اون خونه نگهبانی بده. نگهبانی دادن از اون خونه و از اون شخص، از روی این حساب ما متوجه میشیم که طرف دولتی بوده، یعنی یه جورایی فصل به دولت اون زمان بوده. اومدم زیر زمین. یه چیز جالب، این همون بستر سنگیه که دیروز در موردش توضیح دادیم. میبینید اینجا توی خونه های اعیان نشینا، همه خونه ها زیر خونه ها وصل میشده به یه قنات که راحت از آب قنات استفاده کنن. اینجا آب قنات رد میشده و این هم احتمالاً یه حوض بوده که آب رو توش جمع آوری میکرده. این هم اون بستر سنگی. اینجا حصار جنوبی شهر عبرکوه، یا همون دیوارهای بلندی که دور تا دور شهر میکشیدن و برای اینکه دشمن نفوذ نکنه، و دقیقاً جایی که بستر سنگی تمام میشده لبه بستر سنگی رو میومدن یه دیوارهای بلند میکشیدن و این میشده حصار شهر عبرکوه. اومدیم کوشک عزت آباد. این سرم میبینید، حالا بهتون نشون میدم، مربوط به دوره پهلوی است که دور تا دورش حصار داشته، برج و بارو بوده و اینجا هم که وسط این باغ بوده، باغ پسته هم بوده. الان کلا دیگه فقط چند تا درخت پسته بیشتر نمونده. تفاوتی که این بنا با بناهای دیگه شهرستان عبرکوه و یا استان یزد داره اینه که اکثر بناها طاق گهواره‌ای یا همون طاق هلال خشتی خودمون هست، ولی اینجا ما میبینیم که طاق تخته و طاق بنا تخته و به صورت حالا جنسش از چوبه. خیلی جالبه توی جایی که حالا آب و هواش خشکه و مرطوب نیست، ولی اومدن مثلا شمال کشور از چوب استفاده کردن.
خدمت شما عرض کنم که این قلعه مربوط به دوره اواخر صفوی و اوایل قاجار هست. بعد این حالا چون 2 تا قلعه تو در تو هست و بزرگ هست و حالا جریان زندگی زیاد تو این قلعه بوده، بیشتر به سمت ارگ هست، یعنی تا قلعه، چون حالا نسبت به اندازش هم خیلی بزرگه. خیلی ها میگن که این ارگ شهر هست بس، و حالا قلعه میتونه کوچیکتر باشه. یه توضیح در مورد قلعه اول بدم که اون زمان کلا اگه ویدیو ایزدخواست رو دیده باشید گفتم تا اوایل دوره پهلوی مردم توی قلعه زندگی میکردن دیگه. از اون موقع که امنیت زیاد شد، بهتر شد امنیت، دیگه اومدن خارج از قلعه خونه‌هاشون رو درست کردن. دلیلی که 2 تا برج و بارو داره این قلعه به خاطر اینکه جمعیت زیاد شده بوده و یه مقدار باز اضافه کردن به این قلعه یا ارگ تا مردم بیشتری بتونن زندگی کنن. اومدیم بالای پشت بوم، از اینجا برج باروی این قلعه مشخصه. این برج باروی اولیه است. این قسمت هم که بیرونیه که گفتم به خاطر افزایش جمعیت این قسمت رو باز اضافه کردن. 2 تا برج اینجا هست، باز یه برج بیرونی هم اونجا هست. این هم یه برج داخلی و اونم برج بیرونی باز. یه زمانی توی همین کوچه ها بچه ها در حال بازی کردن بودن، میدویدن، میخندیدن. مادرها توی تنور خونشون نون درست میکردن، جشن میگرفتن و یه زمانی هم جنگ میشده و بهشون حمله میشده و برای حفظ جونشون توی این قلعه پنهان میشدن. الان دیگه هیچ کدوم از اونا نیستن و فقط چند تا دیوار خشتی از اون زمان به یادگار مونده. امیدوارم که بتونیم همین چیزها رو هم برای نسل‌های آینده حفظ کنیم و نگه داریم تا نسل آینده هم از تاریخ گذشتهش باخبر بشه. واقعا جای قشنگی بود و متاسفانه مثل خیلی دیگه از جاهای کشور به حال خودش رها شده. میتونست یه سایت گردشگری خیلی زیبا بشه، مرمتش کنن، بهش برسن. اگر به همین شکل پیش بره قطعا تا 10 سال، 20 سال، 30 سال دیگه تخریب میشه متاسفانه. دیگه بعد از قلعه شهراسپ رفتیم خونه استراحت کردیم و هوا خنک شد، اومدیم بالای کوه ابرکوه، داریم میریم گنبد عالی رو ببینیم. حالا توضیحات رو اینجا در موردش آقا محمد میده. گنبد علی ابرکوه یا همون گنبد عالی ابرکوه که در شهرستان ابرکوه واقع شده، یکی از شاهکارهای معماری ایران در دوره دیلمیان هست و توسط امیر شمس الدوله دیلمی ساخته شده برای حالا به عنوان یه مقبره برای خودش و مادرش. و یکی از تعجب برانگیزترین مواردی که میشه بهش توجه کنی اینه که دیلمیان در شمال غرب کشور حالا بودن، ولی ما میبینیم که الان مقبره یکی از حالا شاهان دیلمی در این شهرستان و در این فلات مرکزی قرار گرفته و این خودش خیلی جای سواله. ارتفاع این آرامگاه هم 22 متره. میبینید که یه پله میخورده مثل یه سرداب بوده میرفته پایین. آرامگاه ها اونجا بوده و توی طول تاریخ تخریب شده و غارت شده یه جورایی. گنبد عالی اینقدر باد میومد دیگه سریع جمع کردیم اومدیم پایین. اومدیم الان یه عمارت هست، عمارت قجری اسمش، که بیرون خانه یا خلوتگاه خونه آقازاده است. حالا فضا رو بهتون نشون میدم چه جای قشنگیه.
این بادگیر خونه آقازاده است دیگه. موقعیت اینجا رو میدونید که دیگه کجا هستیم. فضای قشنگی داره. شب آخریه که توی ابرکوه هستم. فردا 2 جای دیگه است که میبینیم با هم دیگه. یه سرو کهنسال هست، یه خونه حسین میرزا که امشب هم رفتم ولی خیلی شلوغ بود دیگه، مجبور شدم بذارم برای فردا حتما اونا رو هم بهتون نشون میدم و دیگه تمام. البته خیلی جا داره ابرکوه برای دیدن ولی توی 1-2 روز واقعا نمیشه همه رو نشون داد. بریم میگیریم بخوابیم، فردا سر حال این 2 جا رو هم ببینیم و بریم به سمت شیراز. دیشب همچین گفتم آخرین شب ابرکوه هستم، انگار یه ماه ابرکوه موندم. اومدم سرو کهنسال ابرکوه رو بهتون نشون بدم. سرو 4500 ساله. بریم تصاویرش رو با هم دیگه ببینیم. این سرو جزو درختایی هست که فقط باید با دست کاشته می شده، یعنی چیزی نیست که بذرش افتاده باشه و خودرو سبز شده باشه. سنش رو هم که گفتم حدوداً 4500 سال و تا 8000 سال هم یه عده تخمین زدن سنش رو. ارتفاع درخت 25 متره. اینقدر سنش زیاده که تا 1 کیلومتر ریشه هاش رفته، یعنی زیر بعضی از خونه ها پیدا کردن ریشه های این سرو رو. این سرو نشون میده که قدمت ابرکوه حدوداً 4500 سال هست. قبلا ابرکوه اومده بودم ولی در این حد نگشته بودم، در حد چند ساعت فقط مونده بودم و یه خونه آقازاده رو رفتم و سرو کهنسال. ولی واقعا جا داره قشنگ 2-3 روز وقت بذاری همه جا رو بری ببینی با دقت. شهر قشنگیه، جای تاریخی زیاد داره. امیدوارم که بیشتر بهش برسن. یعنی شهریه که قشنگ پتانسیل توریست و گردشگری داره ولی اونجور که باید هنوز نمیدونم خیلی ها نمیشناسن، میان و سرسری رد میشن و میرن. بریم خونه حسین میرزا رو ببینیم. اینجا هم خونه حسین میرزا، تقریبا قدمتش 100 ساله. دستش هم نزدن، هیچ مرمتی هم نشده، فقط این قسمت ها رو اضافه کردن دیگه. همه چیز خودش بود. حالا با این کاشیا از بالا هم یه نمایی از شهر ابرکوه ببینید. این هم همون بستر سنگیه. هر جا میرم دیگه بهتون نشون میدم. گنبد عالی دیروز رفتیم. چند تا اتاق هم داره دیگه این اقامتگاه. جای قشنگیه. یه چیز جالبی داره که حالا پایین بهتون نشون میدم. راه مخفی که درست کرده بودن قدیم. اینجا هم یه دستکند زیر این بستر سنگی قنات رد می شده. حالا به صورت نمادین اینجا رو درست کردن باز، ولی از اینجا قنات می اومده و می رفته زیر خونه های همسایه ها رد می شده، می رفته مظهرش می اومده بیرون. اینجا هم که دیگه مشخصه. خب یه چیز جالب اینجا، این دستکنده و راه های مخفی که اینجا درست کردن. اینجا میرفته وصل میشده به شهر زیرزمینی ابرکوه. زمانی که حالا یا اعراب یا مغول ها یا افغان ها حمله کردن به این قسمت، اینا رو درست کردن، میرفتن داخل این قسمت و درش رو هم میبستن. اینجا سرداب بوده، پله‌هاش هم یکم بد فرم نمیشه رفت پایین دیگه. برای نگهداری چیزایی که باید خنک باشه اون پایین میبردن و نگه میداشتن. ببینید کامل اینجا تراش داده شده تا این سرداب رو درست کنن. برگردیم اینجا. این قسمت
این مسیر هم که میره میخوره به مسجد جامع. مسجد جامع رو چند بار رفتم، بسته بود متاسفانه، دیگه نتونستم نشون بدم. و اینم قناتی که بهتون نشون دادم، از اینجا آب می اومده و میرفته. اینم این دستکندی که بهتون نشون دادم رد می شده، اینجا آبم استفاده می کردن. جالب بود، تجربه خوبی بود. این 2 روز پیشنهاد میکنم بهتون حتما ابرکوه بیاید و این جاها رو ببینید. معماری کویر واقعا بی‌نظیره که فکر نکنم همچین چیزایی رو دیگه بقیه جاها بتونیم ببینیم تو کشورهای دیگه. منظورمه شاید باشه ولی به این شکل قطعا نیست. یه ویدیو هم از صنایع دستی ابرکوه درست کردم که بعد از این ویدیو میذارم. امیدوارم که لذت برده باشید از این ویدیو هم. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. مثل همیشه لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی، فعلا.